Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The programming concepts using C++ نهم لیکچر ته خراغلاست. په دې لیکچر کې به د تیر لیکچر په ادامه باندې کنټرول سټرکچرز په اړه غږیږو. لکه څنګه چې په اتم لیکچر کې مونږه کنټرول سټرکچرز پیل کړیو او د هغې د جملې څخه مو سلیکشن سټیټمنټ یا ډیسیژن میکینګ سټیټمنټس ویلو. د هغې د جملې څخه مونږ په تیر لیکچر کې سمپل اف یا ون وے اف ان ټو وے اف سټرکچر ډسکس کړو چې یو اف سټیټمنټ مونږ په خپل پروګرام کې څنګه استفاده کولی شو. د دې لیکچر محتوام تقریبا چې د تیر لیکچر په څیر ده، خو دې کې به مونږ ملټیپل اف سټرکچرز ډسکس کوو چې څنګه کولی شو چې د یو څخه ډیر شرطونه چک کړو او بیا یو نتیجې ته ورسیږو. نو د دې لیکچر اجنډا څه داسې ده چې لومړی به بیا هم د کنټرول سټرکچرز په اړه غږیږو، a brief introduction, and after that we'll talk about the relational and logical operators. Since we discussed relational operators in our previous lecture, in this lecture our focus will be on the logical operators and how to examine or evaluate those logical operators and logical expressions. That will be our main concern. و بعداً هم انشاءالله درباره بعضی از اف استراکچرهایی که یک شکل پیشرفتی امو استراکچر گذشته که بود او را میخوانیم که عبارت از فلسف لیدر است و یا هم از نستد اف است که ما با استفاده از یا میتونیم ملتیپل وی سلیکشن انجام بدیم یا ملتیپل کندیشن ها را چک کنیم. And at the end of the lecture, of course, we'll have a homework for your practice. So to begin, the control structures, څنګه چې مو تیر لیکچر کې ویلو کنټرول سټرکچر موږ د څه دپاره استعمالوو؟ د دې په خاطر چې موږ په خپل پروګرام کې چې کوم نارمل سیکوینس دی هغه الټر کو، هغه الرټ کو. یعنی نارمل فلو اف ایگزیکیوشن موږ الټر کول غواړو، نارمل فلو اف ایگزیکیوشن موږ ډسټرب کول غواړو او غواړو چې په خپل پروګرام کې سلیکشن یا ریپیټیشن یا ډیسیژن میکینګ ته ځای ورکو. دې دپاره موږ د کنټرول سټرکچر نه استفاده کوو. موږ په دې پوهیږو چې یو پروګرام یا کمپیوټر کولی شي چې یو پروګرام په سیکوینس کې رن کړي. یو سیکوینس کې مطلب چې ټول سټیټمنټس په پرله پسې شکل یک پشت دیگه کل استیتمنت‌ها رن شود. این را سیکوینشل فلو میگیم. با همین ترتیب میتونه که سلکتیولی یک پروگرام رن کنه. از هدف ما سلکتیولی است که یک فیصله بکنه. It should make a choice. یک چیز انتخاب کنه، بنابر انتخاب، بنابر یک دیسیژن یک برانچ اکزیکیوت میکنه. یا هم شیوه دوم، طریقه دوم پروسس کردن یک پروگرام است و یا هم ریپیتیتیولی به شکل تکراری یا ایتریتیولی یا او را ما لوپینگ میگیم در پروگرام میتونه که یک کامپیوتر پروسس انجام بده، یک پروگرام رن کنه. سیکوینشل فلو را ما معمولا از روزهای اول که در C++ کار میکردیم را دیدیم، پرکتس کردیم. عبارت از فلو می باشه که در یک سیکونس کلی پروگرام ها رن میشه. قسمی که ما دی فلو شما میبینید وقتی که کل استیتمنت های پروگرام یک پشت دیگه رن میشه به این سیکونس بدون کدام برانچ، بدون کدام شاخه یا بدون کدام دیسیژن، بدون کدام چویس، کل استیتمنت ها باید تاپ تو باتم رن شوند. تاپ تو باتم یعنی که از بالا شروع تا به آخرین استیتمنت کلی یک پشت دیگه رن میشه. ایرا ان سیکونس میگیم یا سیکونشل فلو اف اکزیکیوشن که استیتمنت ها انسترکشن ها که اکزیکیوت میشن در یک سیکونس خاص، در یک سیکونس از اول معلوم و مشخص یا رن میشن. That is the sequential. Then we discussed about the selection. در سلیکشن ما گفتیم که ما چویس داشته می باشیم، انتخاب داشته می باشیم، یعنی که ما در یک دوراهی قرار داشته می باشیم. از اون دوراهی ما فیصله کرده می توانیم که آیا دست راستش بریم یا دست چپش بریم. قسمی که شما ایده می توانیم وقتی که پروگرام اکزیکیوت میشه تا یک وقت اگر سیکونشل بوده باشه خود درست است، مگم یک وقت در پروگرام یک دوراهی به وجود می آید، یک اکسپرشن می باشه. این را ما در کلاس پیش خوب اگزامین کردیم، در کلاس های بعدی و در کلاس انشاءالله اکسپرشن ها را جور خواهد کردیم. اکسپرشن یعنی که یک شرط می مانیم و بعداً بنابر درست بودن یا غلط بودن شرط ما رای خود انتخاب می کنیم. در این قسم استیتمنت ها یعنی اگر شرط ما درست بود به ایرا می آییم و اگر شرط غلط می برای دیگه میریم. در این قسم یک پروگرام در هر حالت کل استیتمنت ها رن نمیشه
وقتی که شرط درست باشه استیتمنت اول رن میشه، وقتی که شرط غلط باشه استیتمنت دوم رن میشه و بعد از او پروگرام ادامه پیدا میکنه. این قسم فلو آف اکزیکیوشن ما سلکشن یا به اصطلاح using decision making میگیم، یعنی یک سلکشن فلو است. یعنی که در این قسم پروگرام ها نورمال فلو آف اکزیکیوشن التر میشه. قسمی که یک سیکونشل نورمال فلو می باشه یک پشت دیگه در این قسم پروگرامو التر میشه. یعنی که در این قسم پروگرام کل استیتمنت ها ضرور نیست که یک پشت دیگه رن شو. ممکن در یک زمان یک استیتمنت رن شو، ممکن در دیگه زمان دیگه استیتمنت رن شو، ممکن در یک زمان هیچ یک استیتمنت رن نشه. این مربوط میشه بنابر اکسپرشنی که ما ساختیم، بنابر شرطی که ما ماندیم. و سیومی را که قسمی که گفتیم ریپیتیشن است، یم یک فلو آف اکزیکیوشن است، ولی آلی مربوطی ما نمیشه. این را انشالله بعدا میخوانیم. آلی در این سلکشن، در این فلو یا در این سلکشن که ما جور میکنیم با استفاده از بعضی از کنترل استراکچر ها یا کنترل استیتمنت ها جور میکنیم. یعنی ما خواهیم یک قسم یک پروگرام داشته باشیم، ما بعضی از کنترل استراکچر ها را استفاده میکنیم. او کنترل استراکچر ها را ما قسمی که در کلاس پیش شروع کرده بودیم، ما گفتیم که کنترل استراکچر ها را ما به چند طبقه بندی میکنیم که بعضیشان برای سلکشن یا دیسیژن میکینگ می باشه و بعضیشان برای ریپیتیشن می باشه، بعضیشان هم برای جامپینگ می باشه. در این چند لکچر محتوای ما، موضوع ما یک شاخه کنترل استیتمنت هاست یا یک برانچ کنترل استیتمنت هاست که او را ما سلکتیو کنترل استراکچرز میگیم. این سلکتیو کنترل استراکچر ها ما میفهمیم برای چی استفاده میشه؟ برای دیسیژن میکینگ. یعنی وقتی که ما میخوایم در داخل پروگرام خود فیصله بکنیم، یک چیز باید انتخاب بکنیم بنابر یک شرط، بنابر درست بودن یا غلط بودن یک کندیشن ما پیش میریم، اینجا ما دیسیژن میگیریم، فیصله میکنیم. این دیسیژن میکینگ به این دو بخش ما تقسیم کرده میتونیم. یعنی به خاطر دیسیژن میکینگ ما از این دو چیز استفاده کرده میتونیم، یکی که از اف استراکچر استفاده کنیم یا یکی از سویچ استراکچر استفاده کنیم. سویچ موضوع بعدی ماست، درباره زیاد گپ نمیزنیم. ما شروع کرده بودیم با اف. در اف باز ما مختلف شکل اف داریم. قسمی که ما دیروز خواندیم در لکچر پیش ما گفته بودیم نه که one way selection using f، که ما یک طرفه سلکشن میکنیم و او وان وی سلکشن که میشه توسط این شکل اف میشه. این کلش همون یک اف است، فقط شکلایش تفاوت میکنه، مختلف حالات داره. یک شکل اف است، اف ساده نورمال اف، که توسطش ما وان وی سلکشن داریم. وان وی یعنی که اینجا ما فقط یک راه داشته میباشیم، یا او راه بسته است یا او راه باز است، دو راهی نمیباشه. این را ما میگیم وان وی سلکشن. باز دیروز درباره تو وی سلکشن هم گپ زده بودیم که را باز گفته بودیم two way selection. قسمی که این شکل اف است، در این شکل اف اگر کندیشن true باشه به خاطر true بودنش این بخش رن میشه، اگر کندیشن فالس باشه به خاطر فالس بودنش رن میشه. یعنی که یک دو راه است. قسمی که در سلاید پیشتر ما دیدیم یک قسم دو راه باشه، اگر true است یک راه را تعقیب کنه، اگر فالس است دیگر راه را تعقیب کنه. با این خاطر ما میگیم two way selection. این هم یک شکل اف است، if else ما را میگیم. این دو تا را در کلاس پیش خوانده بودیم. امروز درباره این دو شکل دیگه اف گپ میزنیم که اف الس اف است یا ایرا ما اف الس لیدر میگیم و یا که هم نستد اف است. درباره دو شکلش امروز گپ میزنیم. بخیر. خب پیش از اینکه ما بریم درباره اف الس اف و نستد اف گپ بزنیم، اولا یک چند مثال با اف ساده و اف الس کار میکنیم و بعدا نظر به ضرورت شفت میشیم بازیا که چی وقت ما به مولتیپل سلکشن نیاز داشته می باشیم. قسمی که دیدین ای وان وی سلکشن بود. وان وی به خاطر از این را میگیم که در اینجا ما بنابر درست بودن شرط یک کار میکنیم. اگر شرط true باشه داخل اف یک کار انجام میشه، برای غلط بودنش این نمیفهمه که چی کنه. این را ما two way selection میگیم به خاطر که اگر شرط درست باشه ما برای true بودنش هم یک بلاک داریم که رن شوه، یک کار میفهم که چی باید انجام شوه. اگر شرط غلط باشه ما میفهم که چی شوه، به خاطر two way میگیم. و این دو تا را ما مولتی وی سلکشن میگیم، یعنی که از دو کده زیاد شرط ها را ما اینجا چک کرده میتونیم یا تنها مربوط به یک شرط نمیشن. So to practice ما بار اول میایم باره
سیمپل اف یا وان و سلکشن گپ میزنیم و یک مثال بسیار ساده را کار میکنیم. So I'll go to the ID. ما به دیو میایم و از اینجا یک نیو سورس فایل میگیریم. بیسیک استراکچر یک C++ پروگرام نوشته میکنم. hash include iostream using namespace std and then the main function. Now inside the main function, let's suppose I have a normal flow of execution. یک sequential flow را اولا جور میکنم و بعدا کوشش میکنیم که او را alter کنیم توسط control structure و توسط if statement. So for the ease of the program ما بعضی cout statement را نوشته میکنم. For example cout hello everyone این باشه statement اول ما and then I'll just write ended. باز نوشته میکنم فرضاً cout welcome to our class یم باشه statement دومی ما داخلش اندل نوشته میکنم. مثلا یک statement سیومی رم نوشته میکنیم today we'll learn more یم باشه statement سیومی ما. آره فرضاً اگر ما بخوایم که ای پروگرام خود رن کنم so I'll just go to the compile and run button. اولا این پروگرام باید در یک جای ذخیره کنم. با فولدر مربوطه ما میریم و اینجا با نام 09 کلاسی را سیو میکنیم. So this is the output that we get. گفته بودیم نه عالی پروگرام که از sequential flow داره یعنی که دی کدام کنترل استیتمنت ما استفاده نکردیم. اینجا قسمه که ما در داخل من اینسترکشن ها را یا استیتمنت ها را نوشته کردیم یک پشت دیگه همه قسم یک پشت دیگه رن میشه و همه قسم یک پشت دیگه ما جواب خود گرفته میدانیم. حالا اگر ما بخوایم فرضاً که بعضی استیتمنت ها را ما بنابر یک شرط خاص رن کنم او در هر حالت رن نشن باز ما میتونیم که اینجا از if statement استفاده کنیم. حالا ما سیناریو فرضاً برای خود جور میکنیم چی شرط میمانیم و بنابر چی شرط ما میخوایم که چی پروگرام رن کنیم یا چی استیتمنت ها را رن کنیم یا نکنیم. مثلا ما گفتیم نه hello everyone welcome to our class and today we'll learn more. Let's just say که ما attendance میگیرم و تعداد محصلین میبینم. چطوری کار میکنیم؟ اینجا یک variable جور میکنم integer and I'll just make it pstds for the present students و all یک cout statement میمانم برای message. For example enter the number of present students and then I'll just cn pstds present students. تا این حالا خود مطمئن هستم که میفهمین یک variable ساختیم integer type بعدا یک مسیج ماندیم که enter the number of present students ای فقط برای راهنمایی است و بعدا cn میکنم یک integer value در این variable. حالا ببینید اگه این پروگرام ما رن میکنم so here we are پیش سه استیتمنت ها که هستن و به شکل خود رن میشن بعدا variable create میشه و بعدا این cout بادی برای ما این مسیج پرنت میکنه و بعدا وقتی که cn میکنیم ما اینجا شما میبینین که منتظر value گرفتن از ماست. وقتی که ما value بدیم این value گرفته دی variable مندازه. مثلا زدلت یو value ورکوم let's just say present students دی منگ سره 15. so if I hit enter value ما نواخسته پا دی variable که ذخیره کرد. تروسا پورز منگ پا دی پروگرام که sequential flow روانه ده یعنی هر statement په خپل sequence کې په ترتیب سره یو بل پسې رن کیږي او دلته موږ output لیدلی شو. اوس د value چې ما دلته ورکړه 15 دا په دې variable کې ذخیره شو. د دې په بیس باندې زه دلته یو decision اخلم. اول one way decision اخلم. decision داسې اخلم زه هم که چیرته if present students په کلاس کې pstd د لاسو نه کم نو زه به
کلاس فرضاً که د لسو نه زیات نو زه به کلاس اخلم نو زه به دلته اف بادي کریټ کوم. This is a normal if or a one way if. د if چی میشه؟ اول اینجا کندیشن چک میشه. کندیشن چی است؟ کندیشن ما ماندیم که ویلیو ویریبل پی استیدیز پرزنت استودنتس اگر بزرگتر از 10 بود باز ای برای ما میفهمی یک ریلیشن آپریتر است نی ای برش میگه true. وقتی که شرط true بود if میاید داخل بادیش. آلی اگر محصلین از 10 که زیاد بودن ما میخوایم که کلاس ادامه بدم. سوال just see out the class will begin shortly. صحیح در چند دقیقه انشالله که صنف شروع میشه. That is the message that I want to print. آره ببینین این مسیج ما میخوایم که نشان بدم. So now if I run this این پروگرام برای ما رن میشه. برای ما میگه که enter number of students اگر ما اینجا انتر میکنم مثلا 5 پایین هیچ چیز نشان داده نمیشه. دا statement چې دلته ما لیکلو see out the class will begin shortly دا statement run نشو. ولی رن نشو دا statement ځکه چې دا کنډیشن چې کوم په اف کې ما ورکړی دا فالس شو او کله چې کنډیشن د اف فالس کیږي نو د اف باډي کې سټیټمنټس نه ایگزیکیوټ کیږي. یعنی که چیرته دا کنډیشن فالس کیږي نو مستقیما کنټرول د اف نه بیرون وځي. اف نه بیرون یعنی بیرون د دې قوس نه دا سټیټمنټ نه رن کیږي. دا سټیټمنټ به یوازې او یوازې په هغه وخت کې رن کیږي کله چې اف ته ټرو په لاس ورشي او ټرو به ورته څوک ورکوي دلته چې کوم کنډیشن وجود لري. دا مثلا اگر ما بازی پروگرام سر رن میکنم برای ما میگه که enter number of students let's just say 20 چی برای ما میگه the class will begin shortly. آلی او چیزی که در داخل اف گرفتیم رن میشه. چرا رن میشه؟ به خاطر که آلی کنډیشن true است. ما د ای ویریبل 20 انتر کردم اگر از بجای از ای ویلیوش بیایه 20 بزرگ از دست این میگه true. true که با اف میرسه مستقیما داخل بادیش میایه و چیزی که در بادیش وجود داره او را برای ما رن میکنه. ای را ما میگیم selection flow که نورمالی وقتی که اف می باشه باز نورمال یک پشت دیگه کل استیتمنت ها رن نمیشه ولی رن شدن این استیتمنت مشخص یا یک استیتمنت است یا دو است یا هر چند استیتمنت که باشه در داخل اف اگر این استیتمنت وجود داره رن شدن از این مربوط میشه به کندیشن از این. اگر کندیشن اف true می برایه داخل اف چیزی که از رن میشه. اگر کندیشن اف جوابش فالس می برایه داخل اف چیزی که از او رن نمیشه بلکه اف اگزیت میشه بیرون از قوسش می برایه. و ایرا ما وان و سلکشن بخاطر ازی میگیم که اگر این کندیشن true باشه ای اف میفهمه که چی کنه داخلش بادی را رن میکنه ولی اگر این فالس باشه این برای فالس بودن از این کندیشن قسمی که پیشتر ما 5 انتر کردم نی حاضر شاگردا محصلین 5 بودن 5 کلان از دا گفتیم میگه فالس برای فالس بودن ایف نمیفهمه که چی کنه مستقیما از اف بیرون میبره. اگر پایین چیزی بود خوران میشه که اون مربوط اف نمیشه اگر نبود هیچ چیز. از این خاطر ما میگیم وان وی سلکشن. خب اگر بخوایم که میره ما تو بسازم یعنی که ای اف یک شکل بتون که هم برای درست بودن شرط شک کار کرده بتونه و هم برای غلط بودن شرط شک کار کرده بتونه. باز ما میفهم چی میکنیم با ای اف یک بخش دیگه ش اضافه میکنیم جایی که قوسش بسته میشه ما else پارتش اضافه میکنیم و else پارت از خود بادی داشته میباشه. else یعنی که اگر شرط غلط است. if یعنی که اگر شرط درست است خوی بخش اولش چیزی داخلی فسرن میشه ولی ممکن شرط غلط هم باشه. حاضر شاگردان ممکن از 10 کده کم باشه باز اگر غلط بود باز مستقیما روان میکنه با else چیزی که در else وجود داره او رن میشه. مثلا در else من نوشته میکنم see out we won't conduct the class because the students are not present. اگر از 10 کده تعداد محصلین کم باشه باز میگم که مسیج رن شود. حالی ببینین رن میکنم برای ما میگه enter number of students فرضاً اگر ما 5 رن میکنم میگه we won't conduct the class because the students are not present ولی
اگر ما بازی را سر رن میکنم و تعداد محصلین زیادتر از ده انتر میکنم، مثلا سی، میگه تا کلاس ویل بیگن شارتلی. آلی ای ده هر دو حالت میفهمه که چی باید کنه. با اگر ای کندیشن ترو باشه، تعداد محصلین که دی ویریبل وجود داره اگر کلان از دا باشه، یعنی که کندیشن ترو باشه، بخش اول رن میکنه. و اگر ای کندیشن فالس باشه، باز می با بخش السش چیزی که ایجا سوره رن میکنه. به خاطر ترو بودن هم یک کار میکنه، به خاطر فالس بودن هم یک کاری میکنه. حالا اگر ما پس بیام با سلایدتان، همین قسمی که ما پیش ایجا گفته بودیم. مثلا ای شکل همیاری ما یه تجربه کردیم. اینجا ما یک اکسپریشن داشتیم. اکسپریشن چی بود؟ که اگر present students PSTDs بزرگ از دا بودن، این اکسپریشن ما بود، شرط ما بود. این شرط ممکن true باشه، ممکن false، بخاطر که این PSTD present students که از قیمت از این ویریبل از یوزر میآید. یک بار فرضاً او 10 انتر میکنه، یک بار 5 انتر میکنه، یک بار 20، یک روز فرضاً 30 انتر میکنه، مختلف ویلیوار انتر میکنه. حالی را ببینین. اگر فرضاً روز اول 10 انتر کرد، اینجا برش میگه دی استیتمنت های پیشنی که انتر students دی 10 انتر کرد و دی present student ویریبل 10 رفت. این میگه که 10 کلان از 10 فالس، به خاطر که 10 اگر ما نوشته کنیم از باجای قیمتش میاد کلان از 10، این شد فالس. وقتی که فالس میشه با این طرف میاد و این طرف ما استیتمنت نوشته کرده بودیم که نو کلاس. و فرضاً روز دیگه 5 انتر میکنه، این باز از باجای ازی میاد، از باجای present students 5 میگه 5 بزرگ از 10، این باز غلط شد. به خاطر فالس بودن این باز میاد استیتمنت رن میکنه، دو استیتمنت نوشته کردیم که نو کلاس. روز بعدی فرضاً 20 انتر میکنه. وقتی که به اکسپریشن میآید و اینجا در این ویریبل قیمت 20 میآید، میبینه که 20 کلان از 10، این میشه ترو. وقتی که به اکسپریشن ترو میرسه یا به اف ترو میرسه، بعد طرفی این دست میآید و اینجا که استیتمنت من نوشته کرده بودم، استیتمنت چی بود؟ که we have a class. با این شکل وقتی سی انتر میشه، یعنی قسم اینجا از باجای ازی میآید سی بزرگ از 10، اگر این true جواب میده، باز طرف true ما چیزی که نوشته کردیم برند میشه. So that is how we use if conditions or if structures or if statements for controlling the flow of execution in a program. حالی مربوط شما میشه که با استفاده از یک قسم ریلیشنال اپریتور شما شرط بالای چی میمانین، چه قسمی شرط جور میکنین، کامپلیتلی مربوط شما میشه. string میمانین، کاراکترها را میمانین، یک اکسپریشن نوشته میکنین، یک افاده ریاضیکی ممکن باشه، اینتیجر، فلوت، دبل، هر رقم که شما شرط جور کرده میتونیم. او را در موضوع ریلیشنال اپریتورها ما دیروز خواندیم که چطور میتونیم یک بولین ولیو جنریت کنیم، true false. او را ما اینجا مانده میتونیم. So that is one way selection in two way selection using if. ایرا شما دیدین one way selection شما دیدین که چطور ما وقتی که کندیشن true باشه یک کار انجام میدیم. two way selection هم دیدیم، اگر این کندیشن true باشه یک بخشش رن میشه، اگر false باشه بخش دیگهش رن میشه. if اگر کندیشن true باشه بخش اول بلاک اولش رن میشه for true، باز اگر این کندیشن false بود بخش elseش میایه و چیزی که جمع نوشته میکنیم برای false بودن او شرط این بخش دومش رن میشه. خب آلی چی اگر ما از یک قدر زیاد شرایط داشته باشم؟ ضرور نیست که هر وقت یک شرط باشنی، ممکن ما زیاد شرایط داشته باشم. مثلا اگر همین مثال بگیریم، اینجا برای ما میگنه که enter the number of students، چند محصل آمده تعدادش باید انتر کنیم. باز اینجا ما تعداد محصلین دی ویریبل انتر میکنیم. شرط اینجا ماندیم که اگر تعداد محصلین بزرگتر از دا بود، یعنی از دا که زیاد محصلین آمده بودن، ما میگیم که the class will begin shortly. و اگر این گپ غلط شد خب مستقیما میاد که امروز صنف نمیگیریم. ما میگم نه، قسمی نباید باشه. ما میگم اگر تعداد محصلین مثلا اینجا شرط میمانم از 20 که زیاد بود، باز ما میخوایم که این تعداد به دو صنف تقسیم کنم. اگر از 10 که اگر از 20 فرضاً اگر از 10 که زیاد بود
ولی از 20 کده کم بود ما میخوایم که صنف برای شروع کنم، ولی اگر از 10 کده کم بود ما میخوایم که صنف نگیرم. حالا اینجا ببینین چند شرط آمد. اول شرط که از 20 کده زیاد هستن، یعنی اگر از 20 کده زیاد بود مثلا ما در صنف جا کده نمیتونم او را با دو صنف تقسیم میکنم، یک تایم میخوایم دیگر تایم. یک شرط شد که اگر از 20 کده زیاد بود این حالت باید باشه که تقسیم باید شود. باز اگر از 20 کم بود ولی از 10 زیاد بود این یک حالت است، یعنی یک قیمت بین 20 و 10 است. باز او را صنف مستقیما شروع میکنیم و در حالت بعدی که اگر از 10 کده کم بود باز میخوایم که یا هیچ صنف نگیرن. ولی بخاطر باز من نمیتونم که این کار بالا یک شرط انجام بدم. اینجا ما چند شرط کار دارم. وقتی که ما ملتیپل choices داشته باشیم، ملتیپل کنڈیشن داشته باشیم، then we follow the if else if structure یا ای را با اصطلاح دیگه if else if لیدر میگیم. این شکل شما یک بار ابزرو کنین. اینجا دی ببینیم if کیورد است، بعدن شرط اول اینجا ما یک شرط میمانیم. قسم کمیالی گفتیم فرضاً شرط اول ما چی بود؟ که اگر از 20 کده زیاد محصلین بودن، اگر این گپ درست میشه، این کندیشن ترو میشه، ما اینجا ورش نوشته میکنم که با دو صنف را تقسیم کنیم. باز اگر این گپ غلط میشه، یعنی که قیمت انتر شده یا تعداد محصلین از 20 کده زیاد نیست، باز البته که از 20 کده خرد است، از 20 کده که خرد بود بازی را روان میکنه با الس. در الس ما مستقیما فیصله نمیکنم بلکه باز یک شرط میمانم الس اف این چیز نو است. حالی ما فقط else and if and else داشتیم، دایی ما در else بخشش هم دیگه if مانده میتونیم، یعنی که اگر if اول غلط شد باز میایه با else. در else ما باز میبینم باز یک شرط است. شرط دومی شرط چی است؟ که اگر از 10 کده تعداد محصلین بزرگ بود باز این ما میگم که کلاس باید برای شروع شود. ولی اگر این شرط هم غلط شد if باز از خود else داشته می باشه باز با این بخش میایه، اینجا باز ما میگم که کلاس نمیگیریم. حالی را ببینین همون کندیشن درست میشنه، یعنی اگر تعداد از 20 کده زیاد بود با دو کلاس تقسیم میکنم، اگر این گپ غلط شد میای با بخش دیگه باز میبینم که اگر تعداد از 10 کده زیاد بود میگم که کلاس شروع کنم یک کلاس. باز اگر این هم غلط شد که اگر تعداد از 10 کده زیاد نبود، یعنی که از 10 کده تعداد کم است، میگم که کلاس نمیگیریم. این را ما میگیم multiple way selection یا multiple conditions in if و این را توسط if else if ما کده میتونیم. حالی را در یک مثال میبینیم شما خوب ذهنتان سرش باز میشه. یم فلو چارتش است. در if else if چی صورت میگیره. برای ازی بعداً میایم اولا امی مثال تطبیق میکنیم که شما ببینین. این را من پاک میکنم تا اینجا ببینین normal flow است. Hello everyone, welcome to the class. Today we'll learn more and then یک variable ساختیم با نام PSTDs present students. قیمتی از این را گرفته دی variable انداختیم. Let's see اگر را من رن میکنم همون sequential flow را داره و normally رن میشه. میگه enter number of students. مثلا ما یک هر قیمتی که دلم خواست انتر میکنم فرضاً 40 قیمت را گرفته دی variable انداخت. آره بنابر قیمت از وریبل 40 20 10 5 هر چند که است، بنابر قیمت از وریبل ما میخوایم که یکی از سه کارا را انجام بدم. یکی از سه کارا. کار اول صنف تقسیم میکنم با دو صنف. کار دوم میگم که صنف مستقیما شروع کنیم. کار صنف هیچ صنف نمیگیریم. این سه حالت است و برای هر سه حالت ما یک شرط دارم. حالت اول که میخوایم صنف با دو بخش تقسیم کنیم کدام حالت است؟ حالتی که تعداد محصلین از 20 کده زیاد باشه. این را چطور نوشته میکنیم؟ من میگم که اگر تعداد محصلین که در این وریبل است PSTDs بزرگ از 20 بود، از 20 کده هر چقدر بزرگ باشه ما با دو صنف تقسیم میکنم. مثلا این کرایتریه ماست. اگر این گپ درست میشه که اگر تعداد محصلین از 20 کده زیاد باشه true میشه، باز میفهمیم که با بلاک if میاد. یا من فقط یک سیور استیتمنت نوشته میکنم به خاطر آسانی که divide the class in half. صنف با دو بخش باید تقسیم کنیم. این شد گپ اول نورمال فوار معلوم میشنی. ببین اگر من رن میکنم با همین شکل
وی از ما تعداد صنف پرسان میکنم، مثلا ما انتر میکنم 50. چی میگه؟ divide the class in half. به خاطر که قیمت 50 انتر کردم، از باجی ازی که 50 میاد تعداد محصلین 50 بزرگ از 20 است. این میگه true. با if که true میرسه مستقیما میاد داخل و اینجا ما نوشته کردیم که divide the class in half. اگر ما قیمت از 20 کده خورد انتر میکنم که کندیشن فالس شوه، باز ببینین چی میشه. از 20 کده خورد یک قیمت مثلا 15 هیچ چیز رن نمیشه، به خاطر که این همون شکل ساده اف است که به خاطر ترو بودن میفهمه که این کار باید کنه، ولی به خاطر فالس بودن نمیفهمه. ولی به خاطر فالس بودن که بفهمه ما میفهمیم چی بکنیم، اینجا یک else part اضافه میکنیم. عالی شد if else، نورمال if نشد. The if else اگر این کندیشن true باشه بخش اول رن میشه، اگر این کندیشن false باشه باز با بخش elseش می رن میشه. آره در بخش elseش من نوشته میکنم که سی اوت مثلا بیگن the class صنف باید شروع کنیم. اینجا ببینیم گفتیم اگر تعداد محصلین زیادتر از 20 بودن خوی کار میشه، صنف تقسیم 2 میشه. اگر تعداد محصلین از 20 کده زیاد نبودن یعنی که فال شد، میای با else و ای کار میشه. این چیز بیگن the class. ببینین رن میکنم، مثلا تعداد محصلین 60 میگه divide the class in half، صنف باید تقسیم 2 شوه. خب سیست. باز اگر رن میکنم مثلا من یک قیمت از 20 کده کم انتر میکنم، این باشه 15، میگه که بیگن the class، صنف باید شروع کنیم. ای هم سیست. ما برای بار سیومی را رن میکنم. ببینین فرضاً ما اینجا انتر میکنم 1 یا 0، چی میگه؟ بیگن the class. این درست نیست. چرا؟ به خاطر که برای 0 نفر ما کلاس شروع نمیکنیم. حداقل تعداد محصلین از 10 کده باید که بزرگ باشه تا که ما صنف شروع کنیم. از 10 کده که تعداد محصلین کم بود ما صنف شروع نمیکنیم. عالی شرط دهی کجا جابجا کنیم؟ شرط اول خویی است که از 20 کده اگر زیاد بود خو صنف تقسیم 2 میشه. اگر از 20 کده زیاد نبود ای باز برای هر حالت دیگه میگه که صنف شروع کنیم. یعنی برای 0 هم میگه، برای 1 هم میگه، برای 2 هم، برای 19 هم، هر قیمتی که از 20 کده خورد است برای کلش میگه که صنف شروع کنیم. این درست نیست. این چیزی که ما میخوایم که رن کنیم که صنف باید شروع کنیم، این در حالتی است که تعداد محصلین از 10 کده زیادتر باشه، یعنی که در هر حالت رن نشه، یا در هر حالت رن میشه. باز به خاطر ازی در else part ما یک f دیگه را میمانیم. f اینجا میمانیم، باز چک میکنیم که تعداد present students حاضر محصلین اگر از 10 کده زیاد بود باز باید این کار انجام شود و اگر نه این کار ما نمیخوایم که اجازه بدم. حالی ببینین فلوی ازی را وقتی که اینجا ما قیمت یا تعداد محصلین انتر میکنیم، میایم بار اول با f اول. در اف اولی چک میشه که تعداد محصلین از 20 کده زیاد است. اگر بود خوی میگه که divide the class in half و دیگه از اف کو کاملا میبرایم، یعنی که else پارتش هیچ رن نمیشه، به خاطر که else وقت رن میشه که فالس باشه که true شد else پارت رن نمیشه. و این چیزای دیگه که هستن یا مال مربوط else هستن، اگر else پارت رن نمیشه یکیش هم رن نمیشه و بیرون میبرایم. ببینین اگر رن کنم مثلا من انتر میکنم 50، میگه divide the class in half، این بخش رن شد و پایین یک بخش هم رن نشد. عالی. اگر این کندیشن فالس میشه ما میفهمیم که مستقیما روان میشه به else part. در else part باز پیشواری مستقیما ما بلاک نداریم که رن شوه. در else part باز یک f داره، همو f پیشواری باز از خود یک f است. این باز چک میکنه که درست است و غلط بود. اینجا تو چک کو که حال تعداد محصلین از 10 کده بزرگ است یا نیست، یعنی از 20 کده خو کم بود، ولی چک کو که از 10 کده بزرگ است یا نیست، یعنی که بین 20 و 10 باید باشه. باز اگر از 10 کده زیاد بود باز ما میگیم که بیگن در کلاس. ببینین اگر فرضاً این دفعه ما از 20 کده کم و از 10 کده بزرگ انتر میکنم می باشه 14، میگه بیگن در کلاس، یعنی که کندیشن اول غلط شد او روان کرد با else. در else باز چک شد که قیمت تعداد محصلین از 10 کده بزرگ بود، یعنی 14 بود، نه 14 بزرگ از 10 true شد. این گفت که بیگن در کلاس. اگر احیانا این کندیشن هم فالس میشد، یعنی تعداد محصلین از 10 کده کم باشه، فرضاً من انتر میکنم
5 این را ببینین رن میکنم، من انتر میکنم 2، هیچ چیز رن نمیشه، نمیگه divide the class in half و نمیگه که begin the class. چرا؟ به خاطر که اینجا چک میشه بار اول از باجای از این میآید 2 بزرگ از 20 است، این میگه فالس. ایف که فالس شد با else از این مستقیما روان میشه، در else از این بازی چک میشه اف 2 بزرگ از 10، این میگه فالس. این که فالس شد ای از اف میکشه، else نداره و پایین چیزی نیست. ما حالی میگم که اگر از 10 کده خورد بود، قسمی که حالی 2 بود نی، 2 بزرگ از 10 میگه فالس، یعنی که از 10 کده خورد است. باز ای اف میتونه از خود یک else داشته باشه. اینجا ما یک else دیگه را جور میکنم و اینجا ما نوشته میکنم که cout no class، هیچ کلاسی با این تعداد نیست. حالی ببینین این را رن میکنم، فرزن حالی من انتر میکنم 3، چی میگه؟ no class. خوب که شما این را فهمیده باشین و این را یک کمی متوجه باشین. اف اول شروع شد، else که میآید این مربوط اف میشه، یعنی با else چه وقت میاییم؟ وقتی که اف کندیشنش فالس باشه، باز به اینجا میاییم. باز اف شروع شد، اگر این کندیشن درست میشه خوی بخش اول اف رن میشه، اگر این فالس میشه باز ببینین چیزی که پشت قوس یازی است اینجا else حالی مربوط از اف میشه، یعنی با else چه وقت میآید که این کندیشن فالس باشه و با اف چه وقت میآید که این کندیشن فالس باشه، یعنی یک قسم زنجیر واری است. و اگر بین یا کندیشن اول ترو میشه باز بادی اف اول رن میشه، با else نمیآید دیگه، پایین چیزی که از کلش ده else ازی حساب میشه، یکی ازی هم رن نمیشه. این خوبی اف else اف است و این را ما میگیم اف else اف لیدر، یک زینه واری است. این میتونه ادامه پیدا کنه تا هر چند مرحله که شما این را برده میتونین، تا هر چند مرحله که شما شرط چک میکنین، یعنی که در ای else شما باز میتونین یک شرط بانین و ای اف باز میتونه از خود یک else داشته باشه، یعنی که اف else امو اف else است، فقط ما با یک دیگه چینینگ میکنیم، زنجیرواری یک پشت دیگه نصب میکنیم و از یک چین جور میشه. now if you get here فلو چارتش شمالی ببینید. اینجا ما چی کردیم؟ در اف else اف یا اف else اف لیدر چی میشه؟ مولتیپل شرط ها وجود داشته می باشه. وقتی که پروگرام شروع میشه از start ما با شرط اول میایم کندیشن اول. اگر کندیشن اول true شد yes، با استیتمنت هایی که در داخل او اف یا دو کندیشن وجود دارن و رن میشن و بعدا پروگرام از اف else میبراید. این چیزایی که پایین از کل اف کندیشن باشه و رن میشه و دیگه اگزیت. اگر این کندیشن فالس میشه، کندیشن اول فرضاً فالس میشه، باز میایم با else پارتش و یک کندیشن دومی وجود داره. باز اگر او true میشه چیزایی که در داخل او کندیشن دومی باشه او رن میشه، بعد از او بیرون میبرایم از اف. و اگر احیانا کندیشن اولم نو شد، فالس شد، آمد با کندیشن دوم نو شد، آمد با کندیشن سومی. اگر کندیشن سومی true میشه چیزی که داخلش وجود داره او رن میشه، اگر نه بیرون میبرایم. همیال این چیز ما کردیم، یعنی ببینید در شرط اول ما مانده بودیم که آیا تعداد present students زیادتر از 20 است یا نیست. اگر فرضاً قیمت انتر شده 30 می بود چی می شد؟ اینجا چک می شد، از بجای present students چی می آمد؟ 30 بزرگ از 20 است. این true می شد yes. چیزی که داخل این شرط ماندیم چی بود؟ که divide in half، تقسیم 2 باید کنیم صنفه. او رن می شد و بعدا مستقیما از اف بیرون می برامد. باز برای حالت دوم بازی فرزنی پروگرام رن میشه. در شرط دوم ما ماندیم که تعداد present students بزرگ از 10 باید باشه. فرزن قیمت انتر کردیم 15. وقتی که پروگرام رن میشه چی میشه؟ ببینید در این شرط اگر 15 را جای با جای میکنیم، از بجای present students میه 15. میبینه 15 کلان از 20 است، این میگه false no، پایین میایه. چیزی که در داخلی از او بود دیوارین تو رن نمیشه، پایین میایه با else پارتش. اینجا در else پارتش ما باز یک اف نصب کرده بودم و او اف ای شرط داشت که تعداد حاضر محصلین باید از 10 کده بزرگ باشه. اینجا از بجای از این میایه 15، میگه 15 کلان از 10، این میشه true، ای که پاس شد. اینجا باز در استیتمنتش گفته بودم که start the class،
ایران میشد و بعداً از اف بیرون میبرامدیم. فرضاً در حالت سیومی میجا انتر میکنم. let's just say 5 حالی را رن کنین. اول شرط اول رن میشه میگه 5 بزرگ از 20 است، تعداد محصلین از 20 کده زیاد است، نو میای پایین. باز چک میکنه تعداد محصلین از 10 کده زیاد است، ای باز میگه نو، باز میای پایین. باز به خاطر از این ما شرط سیوم نداشتیم، یعنی بخشی وجود نداشت، مستقیما به else پارت میرفت و در else پارت چی میشد؟ این شرط وجود نداشت. در else پارت چیزی که در else وجود داشت نو کلاس، یعنی که در پروگرام ما این بخش وجود نداشت. بعد از نوش مستقیما میاد با else و در else ما نوشته کرده بودیم که نو کلاس نیست و بعدا بیرون از if. that is if else if later. و به خاطر پرکتس شما قسم یک مثال گرفته میتونین جایی که مولتیپل شرط ها باشه. مثلا let's just assume that soccer is a variable of type int. Based on the value of soccer the following code outputs the grade. یعنی در این پروگرام ساکر به نام ساکر یک انتیجر تایپ وریبل است و قیمتی از اون انتر میشه، قسمی که ما به نام present student یا pstd وریبل گرفته بودیم. با اساس قیمتی از این وریبل گرید فیصله میشه، یعنی که اگر خب that's not soccer sorry it's score وریبل است. سکور یعنی که نمرات محصلین فرضاً اگر ما بگیریم let's just say محصلین یک محصل است که 85 نمره گرفته، گرید از این چی است؟ گریدشی پروگرام برش فیصله میکنه. چه قسم فیصله میکنه؟ میبینه که اگر سکور یک محصل بزرگ یا مساوی با 90 بود ای برش پرنت میکنه که گرید A. باز اگر نبود ای میبینه که اگر سکور محصل کلان یا مساوی با 85 بودی برش میگه گرید B. اگر یم نبود میگه با else. اگر از 70 کده کلان بود میگه C. اگر از 60 کده کلان بود میگه D. و اگر یکی از یم نبود از 60 کدم سکور یا نمرات محصل پایین بود این مستقیما F فیل است، ناکام. اور یک گریدینگ سیستم است توسط F else فیصله میشه که برای یک محصل چی گرید نشان بده. ایرا شما باز به خاطر پرکتس در خانه رن کنین. ما میجا براتون رنش نشان میتم. مثلا قسم گفتیم یک محصل 85 نمره گرفته، ولی نظر به این گریدینگ سیستم کدام گرید خواهد گرفت؟ A B C D یا E؟ این ممکن سوال باشه. شما ایرا رن کنین. اول میایم نی با F اول کندیشن اول از بجای سکورش میاد 85 بزرگ یا مساوی به 90 است. 85 از 90 بزرگ است؟ نه. مساوی به 90 است؟ نه. یعنی که فالس شد. وقتی که این کندیشن فالس میشه میایم با else پارتش ای بخشش. در else پارتش باز میبینیم که یک F است. اینجا باز یک شرط است. میگه خو از 90 که بالا یا مساوی نبود آل چک کو که از 80 بالا یا مساوی است. یعنی که اینجا از بجای سکور میاد 90 و 85 بزرگ یا مساوی با 80 است. این میبینه که میشه true که شد داخل اف میای وی برش پرنت میشه. این چیز the grade is B، یعنی که برای 85 گرید B داده میشه و پایین یکیش هم رن نمیشه یا کلشان ایگنور میشن، مستقیما از اف میبرایه. چرا؟ با خاطر که وقتی کی بخش true شده نه اف true شد باز با else پارت خو هیچ وقت نمیایه. با else پارت وقتی میایه که ای اف فالس شوه، کندیشن از فالس شوه باز با else میایه. قسمی که بالا این کندیشن فالس شد با else آمد، اگر این true میشد هیچ وقت با else نمی آمد. ولی در اینجا این کندیشن true شد، چیزی که در داخلی بود ران شد، با else پارت نمیایه. با else که نمیایه if بعدی در else وجود داره، یعنی که با این نمیایه و else مربوط if میشه، else مربوط if میشه. وقتی که با if نمیایه دیگه پایین با یکی از هم نمیایه، ایگنور میکنه. با این شکل این پروگرام جواب میده و رن میشه. با این شکل شما یک مثال دیگه را میبینین. Suppose the balance of interest rate are variables of type double. The following statements determine the interest rate depending on the value of the balance. یعنی که ما interest rate یعنی که قیمت به اصطلاح سود بگوییم چی بگوییم او را ما محاسبه میکنیم بنابر
شما مثال مالیه را بتین، فرض میکنیم که مالیه است بنابر بالانسی که داریم، یعنی را ما میفهمیم هر قدر که سرمایه یک نفر زیاد باشه همون قدر سرش مالیه زیاد میآید. ما ایره به این شکل میگیریم. یا شما ایده میتونیم میگه که اگر بالانس یعنی که سرمایه یک نفر از 50,000 قدر زیاد بود، سر از اینترست ریت چند باشه، یا فرض میکنیم که مالیه چند باشه 0.07. اگر این گپ نبود، از 50,000 قدر کم بود، باز میای با else. در else باز یک اف وجود داره. باز میبینیم که اگر بالانس از 25 قدر زیاد بود، اینترست ریتش یا فرض کنیم مالیش 0.05 باشه. اگر این غلط شد با else میاد. در else ما باز یک اف داریم، با همین قسم مولتیپل کندیشن ها رو یا چک میکنیم. ایرا میگیم مولتی سلیکشنز توسط اف else اف لیدر. و بخاطر ازی که خب ای و ای یک چیز است، ولی در نوشتن شما میبینید که کمی تفاوت وجود داره. او بخاطر ازی که ای را که نوشته کردن یک کمی اندنتیشن مراد کردن. اندنتیشن یعنی شما ایده میتونید که ایف اول است، ای الس ازی است، ایف بعدی است دومی الس ازی است، ایف سیومی است الس ازی است. از این خاطر یک کمی یا را پیش بردم تا که یک نفر بفهمه که الس کدام اف است، کدام الس مربوطی کدام اف میشه. و اگر نه امیرا ما به این شکل نوشته کرده میتونیم که مستقیما پیش روی الس ما اف نوشته میکنیم به این شکل. یعنی که این دو طریقه نوشتن ما داریم. این به خاطر ایز آف اندرستندینگ است، با آسانی یک نفر میفهمه که اف از کجا شروع تا کجا است، اف اولی، اف دومی، اف سومی. و دیگه در یک سلسله در یک لاینی با وجود میاد. یک کمی باز پرکتیس کار داره. این هر دو یک پروگرام است. این را شما رن کنین و جواب بگیرین. در آخر باز اینترست ریت پرینت کنین، شما میفهمید که بنابر سرمایه‌تان چقدر سرتان مال میاد. Now to compare the if else with a normal if. ما براتون اینجا شفایی میگم. فرض کنین که ما کمپیر میکنیم. یک پروگرام است که بنابر مای انتر شده، بنابر نمبر ما نام ما را برای ما نشان میده. این پروگرام ما اینجا رن میکنم. Let's just say ما یک نوع فایل جور میکنم. So I just write hash include iostream using namespace std and then main. Let's just say که اینجا ما اولا یک سی اوت میمانم. For example enter the month، یعنی که month باید انتر کنی. یا نوشته میکنم in number. فیس یک مسیج باشه. باید یک انتیجر ویریبل میگیرم به نام month و اینجا cn میکنم امی ویریبل cn the month. نمبر month باید اینجا انتر شود. حالی if I just run this برایش یک نام میتونم 09 class B. میگه enter the month. let's just say 5 انتر کردم دیگه پروگرام خلاص شد، پایین چیز وجود نداره. حالا میگم که بنابر قیمت انتر شده نام ما را برای ما بگوید که پنجم چندم ماه میآید. 5 چندم ماه میآید. جنوری، فبروری، مارچ، اپریل، می. اگر ما 5 انتر میکنیم باید برای ما بگوید می. اگر ما 1 انتر میکنم باید بگوید جنوری. یک قسمی. So I have to decide. decision باید بگیرم. نه فرضاً اینجا من نوشته میکنم که if month یعنی قیمت ما که انتر شده اگر مساوی با 1 بود، ما میفهمیم که بر یک چی باید باشه. من اینجا سی اوت میکنم January and then I'll just handle. خب اگر 1 نبود چی؟ یعنی که اگر فالس میشه، قیمت انتر شده 1 نیست، باز میفهمیم که با else پارت میاد. در else باز ما چک میکنیم. اگر 1 نباشه 2 ممکن باشه. if month is equal to 2. اگر 1 نبود میای با else. در else باز چک میشه که month خود 2 نیست. اگر 2 بود باز سی اوت کنه و برای ما بگویه که February and then. خب اگر 2 نبود چی؟ یعنی که اگر فالس میشه باز if میتونه از خود else داشته باشه. در اینجا باز اینجا else نوشته میکنم و در elsش باز ما یک شرط میمانم که month ممکن 3 باشه. اگر month مساوی با 3 شد باز بگویه که سی اوت March and then
اندل. خب اگر 3 نبود باز میای با الس. باز در اینجا ما یک شرط میمانم که منث ممکن مساوی با 4 باشه. اگر این ترو میشه باز ای باید برای ما بگوید که اپریل and then اندل. اگر این شرط غلط میشه که منث مساوی با 4 نمیشه، ایف میتونه به خاطر غلط بودن اینجا از خود یک الس داشته باشه. اینجا باز ما چک میکنم if month is equal to 5 then this should see out may اندل. خب اگر 5 نبود همه قسمت تا 12 رفته میتونم. ما فرض میکنم که تا 5 ما برش میکشم، بعد از 5 نمیکشم. باز اینجا در الس آخری اف نمیمانم، ای الس خالی میمانم بدون کدام کندیشن و اینجا سی اوت نوشته میکنم فور اگزامپل رانگ نمبر، یعنی که بعد از 5 هر نمبری که بود که او 1 هم نباشه، 2 هم نباشه، 3 هم نباشه، 4 هم نباشه و 5 هم نباشه، دیگه هر نمبری که باشه باید بگه که رانگ نمبر. حالی ببینین ایره رن میکنم، میگه enter the month فرزن 2، میگه فبروری. بعد از سر رن میکنیم enter month let's just say 4، میگه اپریل. good. باز رن میکنیم enter month مثلا 5، میگه می. good. باز رن میکنیم. اگر بدون از 1 2 3 4 5 هر چیز دیگه را انتر میکنم مثلا 8، میگه رانگ نمبر. yes if else if later. چه قسم کار خود میکنه؟ فرضاً ما انتر کردم 5 یا 2 که فبروری کشید. اینجا که در منت 2 انتر شد ای چک میکنه در منت 2 است مساوی با 1 است، میگه فالس. ای که فالس شد اف روان میشه و else متصل که با اف وجود داره. اینجا باز در ایلس پارت چک میشه که منت مساوی با 2 است. ما 2 را انتر کرده بودم بار اول، نه 2 مساوی با 2، این میگه ترو که شد چیزی که اینجا وجود داره او رن میشه. این چیز فبروری برای ما در جواب داده شد. وقتی که ترو شد پوین یکش هم رن نمیشه، به خاطر که پوین کلی چیزا در داخل اف است، در الس اف است. یعنی که اگر اف است در داخل الس است، اگر ای رن نمیشه خب السش هم رن نمیشه، یکی از این رن نمیشه. همینجا پروگرام تمام میشه. باز رانگ نمبر که برم داد، یعنی که من 8 انتر کردم، اینجا میای 8 مساوی با 1 است فالس، میای با السش. ای چک میکنه که 8 مساوی با 2 است، میگه فالس، میای با السش. چک میکنه 8 مساوی با 3 است، میگه فالس، میای با السش. 8 مساوی با 4 است فالس، میای با السش. 8 مساوی با 5 است فالس، میای با السش. در السش باز کدام اف دیگه وجود نداره، یعنی 1 هم نبود، 2 هم نبود، 3 هم نبود، 4 هم نبود، 5 هم نبود. در الس آخری باز برای ما پرینت میکنه که رانگ نمبر بدون چک کردن کدام شرط. برای هر چیزی دیگه که 1 2 3 4 5 نباشه میگه که رانگ نمبر. یک اف لیدر است. دیگه گم همه کار ما توسط اف سادم کرده میتونم که ای السار از بینش بکشم و هر اف جداگانه از خود یک اف باشه، قسم مربوط یک دیگه نباشه، قسمی که اینجا شما دیدم میتونی. آلی ای است توسط اف السف لیدر ای جور شده. This is FLSF لیدر. و امی کار در این بی سیکشن ببینین، یعنی امی پروگرام شما اگر از سر نوشته کنین و با این شکل تنها اف ساده بدون کدام اف الس، چیزی که ای میته براتان همون چیز ای هم براتان میته بدون کدام تفاوت. شما پرکتس کنین، ایرم نوشته کنین، ایرم، هر دویشان یک رقم جواب براتان میته. ولی تفاوتش در کجاست؟ تفاوتش در پرفورمنس است. پرفورمنس از پرفورمنس هدف ما است که در چقدر وقتی جواب میده براتان، تایم. و دوم مموری، اصل هدف ما پروسسور تایم می باشه. در این سکشن اول، طریقه اول که ما از فلسفه استفاده میکنیم، پروسسور تایم کم مصرف میشه. در این پروسسور تایم در طریقه دوم زیاد مصرف میشه. این چرا؟ به خاطر ازی که در طریقه اول شما فکر کنین، ما بار اول 2 را انتر کردم، نه برای ما فبروری کشید. در این طریقه اول شما 2 را پرتین، ای را ببینین فرضاً اینجا آمده 2، این میگه 2 مساوی با 1 است فالس، فالس که شد روان میشه با السش. اینجا میبینه از باجی ازی میای 2 مساوی با 2 است ترو، ای که ترو شد پرنت میکنه فبروری. پایین یکیش هم رن نمیشه، یعنی که وقتی که ترو شد
یک کاندیشن که ترو میشه با السپاتش نمیآید و دیگه کل چیزا در السپات یازی وجود دارن، یعنی که یکی از استیتمنت هم رن نمیشه. حالا همین قیمت اگر در پروگرام رن میشه، این بار اول چک میکنه که 2 مساوی با 1 است، این میگه فالس که شد، خود دیگه چیزی که در اف وجود داره او رن نمیشه. برای الس پارتی نمیفهمه که چی کنه، برای فالس بودن نمیفهمه به خاطر که الس نداره. ای اف کی است، ای independent of this if وجود داره، یعنی که if با if هیچ کدام ربطی نداره، ولی اینجا ربط داره. اینجا if در else part if اولی آمده، اینجا هیچ کدام ربطی نداره. این باز چک میشه که 2 مساوی با 2 میشه، در منت ما دور انتر کردیم، این میگه true که شد، این میگه فبروری درست است، او هم فبروری کشید، یم کشید، ولی اینجا باز چی میشه؟ if سیومیم رن میشه به خاطر که if خود او else از اون نیست. ای باز چک میکنه که 2 مساوی با 3 است، این میگه فالس، خب باز رن میشه. 2 مساوی با 4 است، این میگه فالس، خب باز رن میشه. یعنی که در این حالت یک f مربوط f دیگه نمیشه، ولی در این حالت هر f در else f پیشیش آمده یعنی که مربوطش میشه. اگر اف اول غلط میشه دو حالت به اف بعدی میآید، اگر او درست میشه به اف بعدی هیچ وقت به این شکلش نمیآید. ولی در این شکل کل حالتا برای هر قیمت یک بار حتما چک میشه که سبب میشه که پرفورمنس کم شوه، تایم پروسسور ما زیاد بگیره. So that is the big difference. And that's it for this lecture. شما پروگرام را پرکتیس کنین، موضوع بعدی را در ویدیوی بعد انشالله ادامه میدیم.